الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امیدوارم این لحظه و همه لحظاتتون پر از خیر و برکت و سعادت باشه. در هفته گذشته در مورد موضوع بسیار مهمی صحبت کردیم و اون هم توحید و یکتاپرستی، یا به عبارت دیگری در مورد شرک صحبت کردیم و اون اینکه چگونه ایجاد شد در حالی که توحید بر فطرت انسان هست و انسان بر فطرت موحد و یکتاپرسته. خداوند آدم رو آفرید و اون رو مأمور کرد که در روی زمین خلیفت الله باشد و اما نسل آدم بعد از مدتی مشرک شدند، بت‌ها ساختند و از همون انسان‌های صالحی که از فرزندان آدم بودند از همونها بت ساختند و اگر در قید حیات اونها میرفتند و ازشون مشورت میخواستند، بعد مرگشون به نزد بت و آثار اونها میرفتند و از اونها کمک میخواستند و این گونه شرک به وجود اومد و همه انبیا اساس دعوتشون ابتداء مبارزه با شرک و نشر توحید است. امروز در مورد خود شرک، انواع شرک صحبت خواهیم کرد و آثار و اسباب و علتهای اون صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عقیل هاشمی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. علیکم السلام و رحمت الله. قبول زحمت فرمودید، بسیار متشکرم. منم عرض سلام دارم خدمت شما و بینندگان عزیز و تشکر میکنم از اینکه این فرصت رو در اختیار بنده قرار دادید بتونم در خدمت شما و بینندگان عزیز زنده باشید. ممنونم. ما هفته گذشته در مورد دعوت پیامبران اشاراتی داشتیم که چگونه با شرک مبارزه کردند و در مورد شرک هم مسائل زیادی رو گفتیم، ولی ما تعریف شرک، خود شرک از لحاظ لغتی چی هست، از لحاظ اصطلاحی چی است و کلمات مترادفی که در قرآن به کار رفته برای اینکه کلمه شرک رو توضیح بده بهش میپردازیم امروز. ابتدا از خود تعریفش، شرک یعنی چی؟ بله، برای هر فارسی دان و فارسی زبان کلمه شرک به نظر من شناخته شده است. شرک از شریک گرفته شده، میگه فلانی شریک من هست در این پروژه اقتصادی یا شریک هست در این مؤسسه و واضحه. حالا درصد شرک 50% شریک، 40% شریک، 10% شریک و اشرکوا فی امری. احسن، و اشرکوا فی امری. بحث شراکت در یک شی هست. شرک به اصطلاح شرعیش شریک قرار دادن برای الله در ربوبیتش و الوهیتش یا اسما و صفاتش، چون ویژگی های انحصاری الله سبحانه و تعالی یا ربوبیت هست که افراد الله بالخلق و الملک و التدبیر هست، یا الوهیتش که افراد الله بالعباده هست، یا اسما و صفاتش که نامها و صفات داره، یا حتی حاکمیت قانونگذاری الله سبحانه و تعالی که تنها مصدر تشریع احکام الله سبحانه و تعالی است. شخص معتقده که اون میتونه این قانون خدا رو عوض کنه، این قانون خدا رو تغییر بده. خب این شرکه والعیاذ بالله. و حالا بین شرک و کفر حد و مرز خیلی دقیقی داره. تعریف دقیق خداوند در سوره زمر زمانی که میخواد کلمه حالا به نحوی ارتباط لغوی داره با شرک، در سوره زمر خداوند میفرماید آیه آیه 29 میفرماید ضرب الله مثلا رجلا فیه شرکاء متشاکسون. یعنی بحث لغوی و شرعی اینجا با هم گره خورده. خداوند مثالی میزنه، رجلا فیه شرکاء متشاکسون و رجلا سلما لرجل. هم بحث ضرب المثل شرک معنوی شرعی است و هم شرک لغوی است. میگه خدا مثال میزنه شخصی که هم حالت نفسی که این دوتا با هم دیگه دقیقاً هم حالت نفسیش، هم لغویش، هم معنویش قبح شرک رو مطرح میکنه. من برای تعریف شرک که فرمودید این آیه به ذهنم رسید. مثالی میزنه فردی که شرکا متشاکسون، قدیم الایام بردگی بوده، حالا امروز میتونیم یه کارمند مثلا چند تا مدیر مسئول داره. میگه که شرکا چند مدیری داره که هر مدیر یک فرمان به این شخص میده. یکی میگه آقا ساعت 8 بیا، یکی نه ساعت 8 حق نداری بیا، یکی میگه ساعت 9 بیا، یکی میگه آقا، و امر و نهی متعدد میشه، متشاکسون با هم درگیرن. و رجلا سلما لرجل، و یک کارمندی که فقط یه مدیر مسئول داره. هل یستویان مثلا، آیا با هم هر دو با هم برابرن؟ محل شاهد از این بحث که شرک به معنای شراکت میاد
و از نظر شرعی هم این آیه در واقع روحی و نفسی که حضرت علی هم اشاره فرمودید این رو هم مطرح میکنه که انسانی که مشرکه همیشه گیچه و آشفته ذهن هست. بله. یعنی در واقع باید خداهای زیادی رو راضی کنه دقیقاً. و در فکر این هست این همه خدا دلش رو به کدوم یک ببنده. دقیقاً. اما انسان موحد دلش فقط به خداوند یکتاست که توحید خالص است. و علت دل بستنش همون شراکت شریک خدا دونسته. میگی خب تنها الله که حاجت میده. خب این شخص میگه نه فلانی هم به اذن الله حاجت میده. بله. خب این شریک خدا دونسته. حالا یک اذن الله مثل دور زدن همه در واقع قوانین، یک تصوری که چیزی رو درست میکنن برای اینکه فقط توجیه بکنن. در واقع فقط اینکه حالا اذن اللهی رو کنارش میاره و در حقیقت همه چیز رو به اون نسبت میده. دعاشو از اون میکنه، از اون میترسه، انتظار خیر و نفع از اون داره، بعدش هم میگه به اذن الله. دقیقاً. خدا رو فقط به عنوان یک تجملات یاد میکنه. مثل حکایات قدیم میگفتن که شخصی قضیه طولانیه، میگفت آقا قند نجسه، حالا چیکار کنیم طاهر بشه؟ تو چای میزنیم بعد طاهر میشه. حالا این حکایت همینه. میگه آقا این شرک به اذن اللهش که بگید یه شرک نمیشه. بابا شرک تو به اذن الله بیار. مثل کسی که مثلا فرض کنید عذر میخوام ببخشید، یک الاغی یا یک سگی رو میگه ذبح میکنم بسم الله هم میگم بسم الله، اون درسته بسم الله کلمه خیلی خوبیه ولی بسم الله این حیوان حرام رو حلال نمیکنه. بله. اختیاراتی که یا بگیم کراماتی که بعضی از انسان ها داشتند یا معجزاتی که بعضی از انبیا داشتند، آیا باعث نشده به این که مردم به این سمت رو بیارن که واقعا فکر کنن که انسان ها هم میتونن کاری کنن و این لفظ به اذن الله رو اضافه کنن؟ همونطوری که در مورد حضرت عیسی خدا در قرآن کریم میفرماید وقتی که و ابرئ الاکمه والابرص و احیی الموتى باذن الله، که در اونجا حضرت عیسی به عنوان معجزه این کار رو انجام میداد. بعد اون مردم هم فکر کنن که بله اگه یک باذن الله اضافه کنی درسته. دقیقاً. البته پیامبران به تعبیر ساده بین نارین بودن. اگر معجزه ارائه میدادن خب این طبعا و نتیجه الان ما میبینیم خیلی از افراد هستن میگن که خب چطور حضرت عیسی میتونه پس فلان شخص نمیتونه. به اون مثال اگر معجزه ارائه نمیدادن ما تو ثابت کنیم که پیامبر خدا هستی با یه چیزی رو باید کاری رو انجام با یه کاری میکرد انجام نمیداد بعد انجام میدادم. خب اینجا که ولی خب اسلام و دین خدا قواعدی گذاشت که این قواعد به روشنی آفتاب لیلها کنهارها لا یزغانها الا هالک، روشنی آفتاب نشون میده کسی ازش در واقع تخطی نمیکنه. به همین خاطر قیاس در باب معنویات در باب عقاید قیاس ممنوع حرامه. درست. به همین خاطر افرادی که به این سمت کشیده میشن بیشتر بازیچه دست شیطان قرار گرفتن و قیاسی که خود همین افراد که میگن چون حضرت عیسی این کار میکرد خودشون قیاس رو ممنوع میدونن. یعنی وقتی بهشون بگید حتی بعضی از همینا نفرین میکنن، بعضی از بزرگان مذاهب دیگر که قیاس میگرفتن میگن خدا لعنت کنه فلانی که قیاس میگرفت و اولین کسی که قیاس گرفت ابلیس بود. خب خودشون در همین مسائل میبینید که قیاس میگیرن. به همین خاطر طبعا خود معجزه بزرگترین دلیل برای کسی افراد خرافی که زمینه شرک در اونها وجود داره. میتونن بهشون ببینید پیامبران اون کار انجام دادن پس فلانی هم میتونه. و از صحبت‌های جناب عالی من خلاصه میکنم بحث تعریف شرک رو، یعنی شریک قائل شدن. حالا یک کسی، یک چیزی، یک شیء، یک موجودی رو شریک خدا بدونن در ربوبیت، یعنی در خلقت و در اداره و تدبیر جهان هستی. بله. یا در عبودیت نوعی از انواع عبادت رو برای اون شخص انجام بدن یا برای اون شیء انجام بدن، همونطوری که برای خداوند باید انجام بدن. دقیقاً. یا در اسماء و صفات بعضی از صفات خداوند رو که خاص خداونده به اون شیء یا به اون اشخاص یا به اون افراد داده بشه. این میشه شرک که امروز نمونه هر سش وجود داره. گرچه همونطوری که در بعضی از کتب عقاید میخونیم میگه در میان مشرکین قریش در ربوبیت شرک نداشتن، ولی در این روزگار ما در ربوبیت هم شرک وجود داره. در ربوبیت هم شرک است. بعضی چیزا رو نسبت میدن به اشخاصی از اولیاء و از صالحین، مثلا اینکه شب رو بیاره، روز رو بیاره، مثل اینکه روزی بده، رزق رو بیاره، بارون رو ببارونه و خیلی از چیزایی که مشرکین قریش رو قبول نداشتن. مشرکین قریش هیچ وقت نگفتن که این هبل بارون میبارونه. دقیقاً.
نگفتن که عزیر این کار رو میکنه، نه، هیچ کدوم از اینها نیست. مطلقاً. دقیقاً اینها را واسطه فیض بین خود و خدا میدونستن و میگفتن خداوند به برکت اینها حاجات ما را عطا میکنه. و مطلقاً تنها ذاتی که باران و در باب ربوبیت مطلقاً مشرکین مکه موحد بودن در باب ربوبیت. بله، یعنی اینکه تدبیر جهان رو به دست خدا سپرده مطلقاً. و هو یجیر، ولی بت‌ها رو شفیع میدونستن، واسطه فیض میدونستن. و شما مفصل اگر در سوره مؤمنون هست این رو ملاحظه بفرمایید میبینید که وقتی حتی میگه ولا ان سألتم، از اونها بپرسی در مورد مدیریت جهان، ببینید قل من بیده ملکوت کل شیء و هو یجیر ولا یجار علیه ان کنتم تعلمون سیقولون لله. یعنی اگر از اونها بپرسید که چه کسی است که به دستش مالکیت ملکوت کل شیء، همه چیز به مالکیت همه چیز به دست اوست، و هو یجیر ولا یجار علیه، و تنها او پناه میده و غیر از او کسی نیست که در برابر او بیسته و پناه بده کسی دیگران رو از او پناه بده. سیقولون لله. مشرکین مکه، مشرک ابو جهلش دیگه معروفه، میگه با الله، که فقط الله، غیر از او کسی. یعنی اون لات و منات و عزا هم این حتی معروفه در جا اذ قال اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء وائتنا بعذاب الیم. ابو جهل میگفت که یا الله، اگر این دین تو که محمد آورده اینی که محمد میگه ما رو سنگباران کن، سنگباران آسمون. این محل شاهد از این که الله رو مطلقاً قبول داشتن، ربوبیتش و حتی الوهیتش به عنوان قبول داشتن، ولی میگفتن بایستی خدا شما کوچک کردید، همینطوری میرید یا خدا چی. اونجا البته یه بخشیش هم تکبر داشتن، حاضر نبودن بپذیرن که نبوت به بنی هاشم داده شده. این هم می‌خواستن که چرا در قبیله ما برتریم، بالاتریم، زورمون بیشتره، قدرتمون بیشتره، به هر حال علت‌های روی خودشون. چون سیستم قبیله‌ای همیشه رقابت‌ها میاره و به این رقابت‌ها بعضی موقع به رقابت‌های بد کشیده میشه که منکر در واقع. خب این شرف بزرگی بود و انسان داشت این شرف بزرگ در میان اونها باشه، به خاطر همین نمیپذیرفتن. خب همه گفتن این حرفی که میزنه درسته، هر چی میگه راست. دقیقاً. و شیرینی قرآن رو هم لمس میکردن، اما با وجود این نمیپذیرفتن و قبول نداشتن. سران کفر و مشرک اون وقت معترف بودن، چه یهود چه مشرکین مکه. ما میدونیم وقتی یکی از بزرگان مکه بود که گفت که بگذارید من برم با محمد صحبت کنم ببینم این چه حرفی که میگه، حرفش چی؟ گفت من بلیغ، ادیبم، شاعرم، من در باب فنون کلام کسی رقیب من نیست، بگذار من برم ببینم چی میخونه. رفت پیش رسول الله صلی الله علیه و آله، گفت ای محمد چیکار کردی تو؟ جدای انداختی، فلان کردی، این کار. صحبت کرد. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله گفت خب حالا صحبت تموم شد؟ گفت بله تموم شد. گفت حالا من بخورم چند کلمه؟ گفت بخون. شروع کرد به سوره فصلت خوندن. حضرت رسول صلی الله علیه و آله این آیات فصلت رو خوند و از اولش، ببخشید این سوره فصلت رو من بیارم. حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیات و قرآن عربی لقوم یعنی خوند رسید به اینجا که فإن اعرضوا فقل انذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد. ایستاد دادن رسول الله گرفت، گفت دیگه نخون. از این که تأثیر این که کلام برگشت در حالا مجلس خبرگان اهل مکه، مشرکین مکه، گفت آقا این چیزی که رسول الله محمد میخونه این شعر نیست. گفت من به شعر وارد. گفت خب پس میگیم دروغ میگه؟ نه نمیتونی دروغ بگی چون تا حالا بهش میگفت انسان صادق بود. گفت خب پس میگیم که سحر شده؟ گفت نه این با سحر هم جورتره. گفت که میگیم. گفت بچه بگیم؟ گفت هیچ چی من به ذهنم نمیرسه جز این که حق رو بپذیرید. و علا کل محل شاهد اینه که و اگر مجبور شدید که بگید فقط بگید که سحر شده ولی در آخر نپذیرفتن. با وجود اینکه این همه یعنی در مورد متن قرآن گفت و همه شبهه گفت همش غلطه. واقعیت اینه که هیچ کدوم از اینها نیست بلکه وحیه، ولی نمیپذیرید. واقعا من برمیگردم میام برنامه ببینیم، برمیگردیم میام برنامه رو ببینید، برمیگردیم. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز. بحث امروز ما در مورد توحید و شرک است و شرک رو تعریف کردیم. این که اگر کسی رو، شیئی رو، چیزی رو، هر چی غیر خدا رو در خلقت و تدبیر جهان شریکی براش قائل بشی، یا در عبادتی رو برای غیر خدا انجام بدی،
یا در اسماء و صفات خداوند کسی رو در صفات خاص خدا شریک بدونی، فکر کنی اون صفت هم داره، این میشه شرک که امروز همه اینها منتشره و بعضی از مردم به اولیا، به صالحین، به انسانهای بزرگ این رو نسبت میدن. این در حالی است که این بزرگان عمرشون رو وقف مبارزه با شرک کردن. جناب شیخ عقیل، این خلاصه چیزی بود که گفتیم و مثالهای زیادی رو اشاره فرمودید که چگونه بوده و با وجود اینکه شرک ربوبیت وجود نداشته در میان قریش، اما در این زمان ما وجود داره. قریش‌ها این رو میدونستن که این و اگر رسالت رو نپذیرفتن، اگر پیامبر رو نپذیرفتن، به خاطر حمیت و جاهلیت و جهل بوده. در مقطع‌های نپذیرفتن، بعد از مدتی هم همه پذیرفتن و همه ایمان آوردن، الا تعداد بسیار نادر و اندکی. با توجه به صحبتی کردیم، انواع توحید رو هم میشه از این صحبت فهمید. دقیقاً انواع توحید مشخص است که توحید ربوبیت و الوهیت و اسماء و صفات. حالا بعضی بحث توحید حاکمیت یا قانونگذاری بهش وارد میکنن. حالا به هر صورت اگر ما این توحید حاکمیت رو جز توحید الوهیت بدونیم فرقی نمیکنه، اگر جدا هم حساب کنیم بازم فرقی نمیکنه. هر دو یعنی مصدر تشریع، مصدر احکام از جانب اللهه و تنها اللهه که قانون اسلام رو صادر میکنه. این در بحث توحید هست. در بحث اینکه شرک نورزید، لا تشرک بالله، همونطور که وصف توصیه حضرت لقمان بود به پسرش و به همه بنی آدم هست. طبعا به همه انسان ها این توصیه وجود داره. یا بهترین هدیه‌ای که انسان به فرزندش بده، به عزیزترین کسش بده، اینه که بهش بگی شرک نورزه. و این هم یک حرف نیست که گفته بشه، یک مقاله‌ای نیست که به قولی بیان بشه، بلکه باید حتما عملا خودمون در دل فرزندانمون رو توحید رو بکاریم و بهشون یاد بدیم که خودمون در تنگناهامون به کجا پناه میبریم، چی میگیم در وقتی که در سختی و مشقت هستیم. آیا توکلمون و اعتمادمون به خدا هست یا اعتماد و توکلمون به دنیا و واسطه ها و چیزهای دیگری هست؟ تفاوت نمیکنه. شاید شرک در این زمانی بت بوده، ولی در این زمان میتونه واسطه هایی باشه که انجام میدیم، رشوه هایی باشه که میدیم، میتونه ترس و خوف هایی باشه که از غیر خدا داریم و حاضریم حق رو به خاطرش پایمال کنیم. همه اینها میتونه نوع ها و شمه های از شرک رو داشته باشه. اگه بخوایم، چون تا اینجا تعریف کردیم، یکی از چیزهای خیلی مهمی که وجود داره و همه مردم میگن، بحث داستان حضرت ابراهیم به عنوان بت شکن، پیامبر توحید و همه پیامبران پیامبر توحید بودن، ولی حضرت ابراهیم خیلی بارزه، ضرب المثل شده در توحید در واقع به علت اون، چون ابراهیم تک و تنها بود در یک بابل آن وقت که تا بن دندان بت پرست بودن و حضرت و از خانواده خودش هم بت سازی غیره. به همین خاطر بحث شرک فرمودید، حالا انواع شرک و اقسامی که شرک وجود داره، شرک ما میتونیم کلا به دو دسته اساسی تقسیم کنیم. شرک اکبر که در واقع این شرک کل اعمال رو برباد میده، یعنی انسان اگر فرض بفرمایید 90 سال کل عمرش در نماز، روزه، زکات، حج، صدقه، خیرات، همه کار خوب انجام بده و این شرک اکبر انجام بده، مثل آتشی است که کاهدون میندازی و کاهدون به بزرگی آتش میگیره و همه چیز رو برباد میده. شرک اکبر در واقع دعای غیر الله که مطلقاً انسان از فلانی صدا بزنه و ازش حاجت بخواد و همچنین در واقع تقرب و ذبح و نذر و اینها به غیر الله مطلقاً بدون هیچ نوع توجیهی، مطلقاً این شرک اکبر هست. یعنی اینکه انسان هر عبادتی رو برای غیر خدا انجام بده یا همراه خدا، خدا رو میپرسته، اون رو هم بپرسته، از خدا میترسه، از اون هم بترسه. در مورد نه ترس‌های معمولی عادی که انسان میتونه از یک درنده هم بترسه، طبیعی هست، ولی ترس از رزق و روزی، رو فکر کنی غیر خدا هم میده، شفا و علاج رو غیر خدا هم میده. دقیقاً این شرک اکبر هست. کسی معتقد باشه فلان انسان، هر کسی که هست، میگه اگر مثلا به سمت قبر او نرم ازم انتقام میگیره، بچه‌مو میکشه، بچه فلان میشه، این شرک اکبر هست که خارج از ملت. شرک دیگه شرک اصغر هست که در واقع انسان خارج از دین اسلام نمیشه اما گناه هست. حالا این شرک اصغر باز هم خودش به دو قسم تقسیم میشه، یک شرک ظاهر هست و یک شرک خفی هست. شرک ظاهر مثل کسی قسم به غیر خدا میخوره، من حنف
فبغیر الله فقط اشرک. یا مثلا کسی است که میگه اگر خدا و فلانی نبود من این بلا سرم میومد، یا ماشاء الله و شئت، تو و خدا. این شرک اصغر ظاهره، چیز لفظ ظاهریه. شرک اصغر خفی که در قلب انسان حالا یک نوع مثلا توکل ریز یا خیلی خفیف به نحوی در ته دلش چیزی هست نسبت به اون، یعنی عملی که ظاهر نیست، قلبی خفیه. این عمل جز شرک خفی اصغر هست که در واقع خارج از اسلام نیست ولی جزء شرک به شمار میره. بله، خیلی اهمیت داره این موضوع دانستنش و اینکه انسان بر حذر باشه از اینکه در عملش شرک نفوذ کنه. جناب آقای شرک اکبر رو گفتی و امروز البته مبتلا بودن به شرک اکبر خیلی زیاده، گرچه ظاهرش اینه که یک طرف کار بدی رو انجام نمیده و نفوذ کرده در میان مسلمانان متاسفانه. در زیارتگاه ها، در توسل ها، در توجه های به غیر خدا، این خودش رو نشون میده. ولی به هر حال آیا میشه گفت که جزو شرک اکبر بدون اینکه بتی وجود داشته باشه بلکه حالا در نوع تقدس دقیقاً ایجاد میشه؟ این دقیقاً خود شرک تنها لازمه شرک اکبر این نیست که حتما باید یک بت مخصوصی سنگی باشه. شخص میتونه همون که قلباً معتقده که این انسان یا این ولی یا این بزرگ یا این سید زاده، این هر کسی که هست، این میتونه این حاجتش رو میتونه بده، این الان مطلقاً تصرف داره در جهان هستی، اراده بندگان به دست اینه. خب این خودش خروج عن المله از شرک، با وجودی که یک شیء محسوسی نیست، یک مجسمه سنگی نیست. یعنی این ذهنیت برای ما ایجاد کردن یا در جامعه ما این ذهنیت ایجاد کردن که شرک یعنی بت پرستی. به همین خاطر اگر شما نگاه کنید در بین ترجمه هایی که در ایران رایج هست و در به زبان فارسی غالب ترجمه ها رایجه، میگه مثلا بحث مشرک رو میگه بت پرستان را. من این ترجمه رو دقت کردم، چنان این ذهنی یک نوع شیطنتی است در نحوه ترجمه. مثلا در سوره نور ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن، و با زنان مشرک ازدواج نکنید تا ایمان بیارن. این میاد میگه با بت پرستان ازدواج نکنید تا ایمان بیارن. خب ببین، یعنی اگه بتی نداشت دیگه بت پرست نیست، مشرک نیست. میخواد اینو در ذهن مردم غیر مستقیم ایجاد کنه که یادت باشه مشرک یعنی بت پرست. به همین خاطر مردم رو در وادی شرک وارد کردن و ذهنیت ایجاد کردن که شرک یعنی بت. خب الحمدلله ما مشرک نیستیم، مشرک یعنی بت پرست. به همین خاطر اینجا لازم هست این بحث توضیح بله خیلی نقطه جالب اشاره کردید. واقعا اینجوریه، خیلی هستن که باید بگیم مشرکینی که مسلمانن ظاهرا. دقیقاً به ظاهر مسلمان نام اسلامی ادا میکشن، اما متاسفانه اعمالی که وجود داره اعمال شرکیه. بله. و رسول و خداوند به رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید ولقد اوحی الیک و الی الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک. حضرت رسول، حتی خطاب حضرت رسول تعارفی نیست، بحث دین خداست. قطعا مقصود اینجا بت پرستی نیست، چون نه پیامبر خدا نه هیچ کدوم از پیامبران بت پرست نبود مطلقاً. یعنی اگر یک ذره شما شرک بورزی، عملت پوچ میشه، برباد میره، هیچی برات باقی نمیمونه. به این خاطر لازم هست در مورد بحث شرک در واقع تذکر داده بشه. و اسلام اومده، وقتی شما نگاه میکنید در بحث همون در قسمت گذشته بود اشاره کردم به اینکه شخصی اومد گفت ماشاء الله و شئت، هرچه تو و خدا خواستی. رسول الله نهی کرد، گفت اینی نگو، ماشاء الله وحده، تنها الله هرچه خواست. به این خاطر لازم است که از گام اول در هم حتی تعریف تمجید هم پا فراتر نذاریم، همون تعریف تمجید همون اندازه خودش باشه و غلو نشه در اون. در بحث شرک زیاد گفتیم، چند تا حرف هست که خیلی به کار رفته در قرآن کریم. یکی انداد و ند هست، همونطوری در فرمایش رسول الله علیه السلام اومده اجعلتنی لله ندا، و کلمه انداد هم اومده در قرآن کریم. به چه معنی هست این؟ طبعا ند به معنای شریک هست، یعنی در سوره آل یعنی مانند مثیل. دقیقاً مانند مثیل و همون محتوای شرک رو میده. و در سوره آل عمران هست که خدا میفرماید، آیه به ذهنم نمیرسی، میفرماید که برای خدا شریکانی قرار دادن. این آیه اگر بتونم پیدا کنم خیلی خوب میشه، خیلی جالب.
به ذهنم نمیرسه. یجعلون لله اندادن که برای خداوند شبیه و مثیل و شبیه و مثیل مانندهایی قرار دادن و اونها رو مثل خدا در واقع قدرت به اونها دادن و اونها حاجت از اونها میخوان و باب عبادت اینها رو در واقع در اینجا واقعا اندادی که قرار میدادن این گونه نبوده که فکر کنن این در همه چی شبیه خداست، بلکه در عبادت اون رو مثیل خدا قرار، یا در خوف و رجا این رو مانند خدا قرار میدادن و اگر از خدا میترسیدن از اونم میترسیدن، اگر رجای رحمتی از خدا داشتن از اونم این رجا رو داشتن. امروز این واقعا وجود داره. وقتی که کسی میگه فلانی رو بخوان یا فلانی رو از فلان کس طلب کن و حاجتت روا میبیند، یا گم شده ات باز میگردد، یا خداوند فرزند بهت میده، یا بلایی رو از او دور میکنه، یا از مشکلاتی نجات پیدا میکنه. دقیقاً اون چیزی که مشرکین قرار میدادن برای خودشون. دقیقاً. شما اگر تاکید بر مطالب شما در سوره توبه این آیه که نازل شد اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله والمسیح ابن مریم و ما امروا الا لیعبدوا اله واحد. عبدالله ابن سلام یکی از یهودیانی بود که مسلمان شد، از علمای یهودی بود. گفت رسول خدا این آیه که نازل شده که احبار و رهبان ارباب من دون الله، من عالم یهودی بودم ولی احبار احبار رهبان رو ارباب من دون الله نمیدونستیم. رسول الله صلی الله علیه و فرمود اگر اینها قانون خدا را تغییر میدادن آیا مردم میپذیرفتن یا نه؟ شما میپذیرفتی یا نه؟ گفت بله. گفت همین ربوبیت یعنی همین، شما قانون خدا که دستبرد در قانون خدا میدادن شما میپذیرفتید و اینها رو خدا قرار دادن، چیزی رو حلال میدونستن، چیزی رو حرام میدونستن، شما قبول میکردید. و به همین خاطر مباحث شرک و کفر خیلی در واقع خیلی حساسه و خیلی دقیقه. در ترجمه در تکمیل صحبت شما در ترجمه اشاره فرمودید به ترجمه‌ای که در فارسی ترجمه شده و مشرک رو بت پرست ترجمه کردن و کاملا دقیق این ملاحظه‌ای که جناب عالی فرمودید و این گونه باعث میشه که مردم دیگه وقتی که هر جا کلمه مشرک اومد ذهنش میره به طرف اینکه حتما یه بتی باشه. یعنی امروز در جهان باید بگردی به دنبال بت پرستا در حالی که مشرکین بسیار فراوان بت هم ندارن. مشرکین بدون بت هستن، شاید نماز هم میخونن. دقیقاً اینطور. و اما در مورد ترجمه من دون الله در آیت قرآن کریم زیاد اومده، بیشتر مواردش اومده یدعون من دون الله. دقیقاً. این دو تا آیت اصلا ترجمه دعا کردن در اینجا مطرحه، خواستن، خواندن و من دون الله. من دون الله مقصود چیه؟ دقیقاً. بحث دعا اشاره زیبایی کردید. وقتی همین افراد بهشون میگن شما مثلا میگید یا رسول الله مدد مثلا، خب این شما دعا دارید میکنید. گفت نه خیر. میگن نه خیر این توسل دعا نیست. میگیم خب پس میگن نه این نداست، این توسل و دعا نیست. خب وقتی می پس خداوند میفرماید که و من اضل ممن یدعو من دون الله من لا یستجیب له، میگن نه این عبادته، این دعا منظور عبادته. میگیم پس آیا دعا عبادت هست یا دعا عبادت نیست؟ چون اونجا میگن نه این دعا عبادت که نیست. اونجا یا رسول الله مدد، میگیم این که صدا زدن هست، میگن صدا زدن عبادت نیست. خب وقتی سراغ این آیه ترجمه این آیات که میخونیم و من اضل ممن یدعو من دون الله، آیه 5 سوره احقاف میگه چیزی گمراه‌تر از کسی که حالا دعا اینجا میکنه عبادت. میگیم حالا چی شد؟ آیا دعا عبادت هست یا عبادت نیست؟ سر قبر که داره یا رسول الله مدد دعا میکنه میگه اونجا عبادت نیست. این آیه که میگه هر کسی غیر از خدا صدا میزنه و دعا میکنه گمراه هست، میگه نه این عبادت دعا نیست. یعنی بحث شتر مرغه و وقتی قرار بار ببره مرغ میشه، وقتی قرار بپره شتر میشه. یه توقف دیگه میکنیم برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم برمیگردیم به استودیو. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز، در بحث توحید و شرک هستیم و مبحث بسیار مهمیه. توجه به این موضوع بسیار بسیار اهمیت داره و این بخش پایانی صحبتمون شاید خلاصه هر چی گفته شده است و مهم هست از مظاهر و اسباب شرک. جناب شیخ عقیل صحبت‌های طولانی و زیادی کردیم، گرچه این مبحث توحید و شرک مبحث طولانی هست. ما اگر در دو جلسه بحث کردیم در واقع باید چندین جلسه بهش اختصاص داده بشه. رسالت همه پیامبران رو خلاصه کردیم در دو جلسه. اسباب و مظاهر شرک رو
میخوام بدونیم. یک حدیث در صحیح بخاری اومده، این منان مقدمه برای اسباب شرک خدمتتون عرض میکنم. رسول الله صلی الله علیه و فرمودن در مورد قوم نوح: رجال صالحین من قوم نوح فلما هلكوا اوصى الشيطان الى قومهم ان انصبوا الى مجالسهم التي كانوا يجلسون انصابا ويسمونها باسمائهم ففعلوا ولم تعبد. میگی که انسان‌های صالح که از قوم نوح از دنیا رفتن، مرحله اول گفتن که یه عکسی چیزی از اینا رسم کنید، در مجالستون میبینید یه خورده به خدا نزدیک میشید. خب هم این کارو کردن. مرحله اول عبادت نمی کردن، فقط جهت یادآوری عکسی گذاشتن. بله، جاهایی که قبلا اونها حضور داشتن یک عکسی مجسمه از اونها ساختن، گفتن یاد بوده از اونها. دقیقاً، تا اینکه مرحله بر. حالا مهمترین یا اساسی ترین شاکلید بحث شرک از همون عاطفه و احساساتی برخورد کردن، تقدس در مورد افراده. این انسان اگر صالح بود برای خودش صالح بوده، اشکال نداره، تو اقتدا بهش میکنی، اعمال خوبش رو، سنت حسنه که گذاشته انجام بده، اما خوبیش برای خودش خوب بوده. احترام گذاشتن رو و دوست داشتن رو خلاصه کردن در این که باید حتما به اون شکل باشه و الا احترام نیست. دقیقاً. و بعد جالب اینجاست که اسلام ما رو نهی کرده، جز علوم غیبه که من مثلا هاشمی چون آدم خوبی هستم یا بدی هستم، بله ظاهر می آدم خوبی، اما باطنش خدا میدونه. صفت تقوا، صفت در واقع حالا بحث صفات معنوی، ایمان و غیره، جز امور قلبی که ما نمیدونیم. حضرت عمر رضی الله عنه میگن نحن نحکم الظاهر ولا یعلم السرائر. به همین خاطر انسان در حد مرز خودش، تقدس افراد مهمترین عامل از عوامل زمین ایجاد به شرک شده. غلو در مورد صالحین، تعریف و تمجید بیش از حد در مورد افراد. به همچنین بعد از این مرحله بعد که پیش میاد از دنیا که میره بنای مساجد بر قبورشون، اینها جز مواردی که به شرک کشیده میشه. مجسمه سازی بر قبور، اینها جز دخیل بستن ها. بعضیا میان و پارچه های سبز و بنفش قرمز و زرد اینها میبندن که آقا نتیجه یا حالا حاجتی میخوان مثلا ازش بگیرن. یا توسل به یک سری خاک ها، خیلی ها وجود داره، مثلا یک قطعه خاک بهش میدن، این خاک مبارکیه، چه خاک مبارکیه. اینو اگه برگردیم به احادیث الطیره و شرک مثلا، دقیقاً که فرموده، این معنیش چیه؟ دقیقاً بحث اینه که انسان اعتقاد داشته باشه مثلا الان این کبوتری که از اینجا عبور کرد زمینه خیر و خوبی براش میاره، یا مثلا به سفرش ادامه بده، اگه به سمت راست یا اگر بره سمت چپ رفت، یا اگر کلاغ دید آقا سفرش کنسل میکنه، میگین کلاغ دیدم پس سفر یا عطسه کرد، اگه دو تا بود خوب، اگه یکی بود نه. متاسفانه این اعمال. یا مثلا اگر دیدن کفش روی کفش قرار گرفته، نه خیر این امروز روز نحسیه. یا اگر دیدن یک سری اعمال خرافی که نتیجتا به شرک کشیده میشه. و موارد خیلی زیاد وجود داره که اگر میگه اگر یه شخص میگه من دو سه جا رفتم بهم نگفتن اون روز نحسیه برای من، اگر رفتم و اون کبوتر اون برنده رو اون چیزی دیدم روز نحسیه، اگر دیدم الاغ دیدم اون روز نحسیه، اگر اون فلانی دیدم روز نحسیه. این عقاید این چنینی مطلقاً در اسلام جا نداره و به شرک کشیده میشه، چون انسان ربط میده یک سری قضایای سرنوشت رو به یک حوادث طبیعی که وهم و اوهام و خیال پردازی و یه خرافات که اصلا عقل سالم انسان این رو نمیپذیره و این وجود داره. بحث هست وجود داره روشن کردن شمع‌ها بر قبرها، یا روشن کردن شمع‌ها به نیت اینکه حالا یک ذهنیت‌های خیلی بدی وجود داره که مثلا این چیز خوبیه و در واقع اجر و یک سری موارد بهش اراده. سفر بستن به سمت قبرها، بعضیا معتقدن که حتما، حالا بدتر از این اونهایی که پیاده میرن به سمت قبرها میگن که معتقدن که این اجر داره، هر گامی که انسان بگذاره این قصب داره، در حالی که رسول الله صلی الله علیه و آله مکررا نهی کرده لا تشدد الرحال الا الى ثلاثه مساجد. بار سفر نبندید مگر به سمت 3 تا مسجد الحرام، مسجد نبی و مسجد الاقصی. اما میبینیم که الان مد شده پیاده روی مثلا به سمت قبر فلانی یا رفتن با پای برهنه. با پای برهنه هم این چقدر اصلا خود رفتن شد الرحال کردن خودش ایراد داره، اشکال داره. گذشت از این که حالا پای برهنه و سینه خیز و نمیدونم خودشون رو غل و زنجیر میکنن تا میرسن اونجا، اینها دیگه اضافه بر اون دیگه غلو شدیدتری هست. دقیقاً زمینه غلو ایجاد میکنه. در مورد مسئله قبر خیلی مهمه.
این که همونطوری که در حوادثی هم در برنامه اشاره فرمودید که پیامبر فرمود که دعا کرد و این دعاش در زمانی دعا رو کرد که به دو روایت مختلف اومده در لحظات آخر زندگی رسول الله علیه السلام یا روزهای آخر زندگیشون بود، وقتی که بیمار بودند و در بعد از این بیماری، یعنی دیگه این بیماری شفا پیدا نکردن و فوت کردن رسول الله علیه السلام. در اونجاست که میفهمه اللهم لا تجعل قبری وثنا یعبد. این خیلی مهمه و حدیث دیگری این رو توضیح میده، میگه لعن الله الیهود و النصارى جعلوا قبور انبیائهم مساجد. اینم باز در همین وقته، یعنی هر دوشون در دو روز متفاوت شاید یا در 2 ساعت متفاوت اومده، ولی روزهای آخر حیات رسول الله علیه السلام. چه چیزی رو به ما نشون میده این حدیث؟ طبعا چون ارتباط حسی که قبر با انسان داره، طبعا انسان وقتی قبر رو میبینه یک حالت عاطفی، طبیعت حال به انسان دست میده، هر کسیه. زور القبور فانها تذکرکم الاخره، یعنی انسان رو یادآور واقعا طبیعت حال این انسان وقتی سر اون قبر واقع میشه، به خصوص اگر اون انسان مثلا مظلومانه شهید شده باشه، طبیعت حال اینه که انسان در قلبش یک حس عاطفی ایجاد میشه ناخودآگاه و این دست خود انسان نیست، وجود در طبیعت همه انسان وجود داره. حالا اگر این عاطفه از حد و مرز خودش پا فراتر بگذاره و انسان خودش رو در اون شرایط کنترل نکنه، خب شروع میکنه به تعریف تمجید بیش از حد و نهایتا این کلمات سبب میشه که به کلمات کفری کشیده بشه. به همین خاطر اسلام مسئله قبر خیلی روش دست گذاشته، بر قبرها گنبد بارگاه نسازه، چون سبب میشه که انسان توجه ویژه به قبر بکنه، سر قبرها نماز نخونید، نمیفهم رو به قبرها سجده نکردن، نمیفهم به سمت قبرها ذبح و نذر و نیاز نکردن. همه اینها مواردی است که چون خود قبر این احساسات عاطفه رو ایجاد میکنه و اگر این اعمال شرعی مزید بر علت میشه و وجود داره، بعد از اون چون پیش میاد دیگه، خب حالا این همه انسان خوبی حاجت هم ازش میخواد، بحث قبر پیش میاد دیگه. و همه اینها در واقع معتقده که حتی من یادم میاد میگه که به سمت قبر انگشت دراز نکن، انگشت دراز کردی باعث گاز بگیری خون بیاد. یک ذهنیت های خرافی آنچنانی بود، میگفتن این اهانت تحقیر قبره. خب اما بله رسول الله صلی الله علیه و فرمودی که آقا بر قبر راه نروید، چون بر صورت حد حرمتی داره. آره احترام داره. اما اینکه بیش از حد غلو بشه در مورد قبرها، ما می‌بینیم اسلام تاکید ویژه‌ای در مورد قبرها کرده که چون این قبرها میتونه بگیم منشأ خرافات میتونه باشه و امروز شما اگر نگاه کنید غالب واقعا این گونه است. این همه امامزاده، این همه آثار، این همه قدمگاه، این همه، یعنی بت ساختن دیگری است در واقع. هدف اصلی هم احترام گذاشتن به اونها نیست، بلکه دکونی برای ایده که دارن. شما شیخ عبدالمجید باورتون نمیشه، من گزارش دقیق قطعی دارم از شخصی، چون نمیتونم مشخصاتش نمیتونم بگم، گفت که ما خودمون برای این که یک زمینی ظاهراً متروکه بوده، میخواستن این زمین رو آباد بکنن و این زمین بالاخره قیمت بیاره. گفت آقا اومدیم نیمه های شب، شخص اومده به من گفته که آقا من نیمه های شب یک سری عتیقجات قدیمی دارم اینجا دفن میکنیم، چند مدت بعدش صدا و سیما میاریم و دوربین و فیلمبرداری اونها میاریم و میکنیم، میگیم آقا جان این یک خونه یک ولی از اولیاء خدا بوده و همینجا دفن شده و یک گنبد بارگاه میسازیم، این زمین ها قیمت میاره. میگه فعلا همین اقدام صورت گرفته، اون زمین فرض بفرمایید اگر قیمتش مثلا 200 میلیون تومان شده، 200 میلیون تومان بوده، رسیده به 700 800 میلیون تومان قیمت آورده، یعنی کاسبی. برنامه بله. حالا خیلی عجیبه، ما در کلیپ عکس دیدیم امامزاده تراکتور و امامزاده فلان و حالا اسم های بسیار زشتی هم برای روی تعدادی میذارن که مثلا تراکتور کجاش امامزاده هست، یعنی نمیدونم، یا هر چیزی، یه درختی رو مثلا میبینه، یک سایه رو میبینه. چند مدت پیش یک چیز رو نشون میدادن، این قابلمه‌ای که یک رنگ زردی تاش افتاده بود، زدن تهدید بود. بعد دیگه مردم هم از نمیدونم از جهالت، از هر چیز، از تبلیغات سوئی سر و سینه سر و صورت میشکستن برای اینکه برن این پارچه‌ای بهش بمالن و مثلا رو لمس کنن که فکر کنن که بله این رنگ زده شبیه قبر فلانیه. دقیقاً این اعتقاد، این خرافات مثل غده سرطانیه، اگر کنترل نشه سر تا سر بدن رو فرا میگیره، همه رو از بین میبره. خب این حد و مرز، یعنی شما ببینید بحث عاطفه هست،
یعنی عاطفه بیش از حد، خیالات و توهمات بیش از حد به اینجا رسونده. و از اون طرف سوء ظن به خدا، گمان بد به خدا. مثلا میبینی همون شخص میگه که اگر نعمتی فرزندی خدا بهش داد، میگه این فرزند امام فلان یا فلان ولی به من داده، و اگر فرزندی از دست داد خدا گرفت. یعنی برای مصیبت را به خدا نسبت میدن، هر چه نعمت و خیر و خوبی میرسه نسبت به فلان اولیا، فلان ولی، فلان شخص. به همین خاطر گمان بد به خدا، میگن خدا برای گرفتن ولی عزب بالله، برای دادن فلان اولیا هست و به همین خاطر سرازیر میشن به اولیا. و بعد ببینید این افراد یک نکته ای رو که من میخوام به اضافه این، شاید نسبت ربطی هم داره به مسئله سوء ظن، غرف کردن در سحر و جادو و جن و چشم و اینا، گرچه اینا هر کدوم از اینها در یه جایی واقعیته، در یه جایی، اما غلو در این قضایا، هر کسی هر حادثه‌ای براش پیش میاد، به جای اینکه بیاد این باشه این تقدیر الهی بوده، میره میگه این سحره، این جادوه، این چشم زدن، این فلان بوده، به خاطر همین یک نمیدونم مهره رو میاره عکس چشمی که برای چشم زخمه و چیزهای دیگر از این قبیل. این خود یک نوع بیماری وسواس بیش از حد، به خصوص در بین بانوان زیاد رایجه. هر اتفاقی افتاد، آقا این سحر، این چشم، ماشین پنچر شد، آقا این منو چشم زدن، نمیفهمم. کمتر میبینی که بگه این تقدیر الهی بوده. واقعا. و این زمینه شرک رو ایجاد میکنه. چقدر رسول الله صلی الله علیه و شما ببینید وقتی ابو سلمه فوت میکنه، رسول الله صلی الله علیه و میبینی که ام سلمه ناراحت بسیار داره، در واقع شیون میکنه و ناراحتی میکنه. رسول الله صلی الله علیه و لا تقول الا خیر، چیزی نگی جز خیر و خوبی، و این رو بگید انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها. ام سلمه من گفتم تو دلم بود، گفتم من کسی از ابو سلمه برای من بهتره. این ورد رو که گفتم چون معنای ورد اینه که همه ما از الله هستیم و به سوی الله باز میگردیم، خدایا به من اجر و پاداش بده به خاطر این مصیبتی که به من رسیده و یه چیز بهتری عوضش به من بده. من ام سلمه میگه من گفتم از ابو سلمه ده کسی بهتر است؟ میگه تا ادم تموم خود رسول الله به خواستگاری من اومد. به همین خاطر چقدر زیباست و چقدر انسان موحد اطمینان خاطر داره. در مقابلش اون طرفی که مثلا بحث مشرک از شرک داره، همیشه آشفته ذهنه. اون انسان وسواسی که آقا این حتما چشمه، فلانی حتما فلانی چشمه، نه این یکی نیست، اون یاد یکی خدا نمیفته. یاد خدا نیست دیگه. چون قراره که اصلا اساس قرار نیست یاد خدا بیفته. ولی اگر همین انسان مؤمن موحد جاش بگذارید راحت، انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها. شیخ عبدالمجید باورتون نمیشه، من شخصا که اینجا نشستم بارها مصیبتی برام پیش اومده و به توفیق پروردگار این ورد یادم اومده خوندم در هنگام مصیبت. به الله قسم همون مصیبت برای من خیر شد. میگفتم خدایا شکرت که این اتفاق برای من افتاد. خدای شکر این اتفاق، یعنی مصیبت بود. حالا نمیتونم اسم اون مصیبت ها رو ببرم، به هر صورت آدم جالب نیست، ولی به هر صورت میخوام بگم که توکل به الله و ارجاع دادن هر اتفاقی میفته این قضا و قدر خداست. چقدر انسان خیلی انسان رو آرام میکنه. این موضوع خیلی تاثیر مهمی هم در روان انسان داره. بله. و خیلی مواقع است مصیبت هایی که وقتی بر انسان نازل میشه، اگر چنین اعتقاد و باوری پشتش نباشه، انسان رو از پا در میاره، نابود میکنه انسان. حالا شما مثلا دو حالت رو مثال افتراضی به قول معروف فرضی در نظر بگیرید. دو نفر در یک حد بهشون مصیبت وارد میشه، مثلا اتومبیلی تصادف میشه، هر دو اتومبیل از بین میره، له میشه مثلا. خب حالا نفر اول که مثلا انسان مؤمن موحدی قضا و قدر خدا بود، ان الله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرا منها، تازه یک سری چیزا میگیم خدا را شکر این ماشین از بین رفت و خودم چیزم نشد. حالا چه بسا من اگر این ماشین اینجا تصادف نمیکرد، من با خانواده‌ام از بین میرفتم، نابود میشدم فلان. یک سری ذهنیت خوبی ایجاد میکنه و خوشحال میشه که این اتفاق افتاده و قضا و قدر خداست. هم اجرش داره، هم خودش راحت، هم اطرافیان راحت، آب از آب تکون نخورده. حالا نفر دوم شروع به انتهای برنامه رسیدیم. عذر میخوام، بفرما. نفر دوم آشفتگی ذهنی ایجاد میشه و خودش و دیگران رو هم آشفته میکنه. بله، بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ عقیل و از اینکه در این برنامه حضور پیدا کردید و تونستیم مطالب مهمی رو در باب شرک، گرچه همچنان حدیث و حرف باقیه ولی بقیه رو واگذار میکنیم به بینندگان عزیز که به قرآن کریم مراجعه کنند و راهنمون اصلی ما همه قرآن و سنت پیامبر علیه الصلاه و السلام است.
و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. خداوند رو میخوانم که به همه ما توفیق عبادت خالصانه را عنایت بفرماید، همه ما را در پناه خودش قرار بده، از شرک کوچک و بزرگ و از هر چیزی که بوی شرک، رنگ شرک و نفس شرک گرایی رو داره در پناه خودش قرار بده و توحید خالص رو به همه ما ببخشد. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.